اعضای بیشتر این شورا جوانان هستند، جوانانی که همین اکنون از طریق شبکه جهانی فیسبوک نیز عملکرد منفی دولت را نقد کرده و برای آوردن اصلاحات در نظام خواستار جشن ملی هستند. اصلاح طلبان یک گروه مستقل از جوانان تحصیل کرده و به مردم افغانستان متعلق هستند و از هیچ جناح سیاسی و گروهی نمایندگی و متعلق به آن گروه های سیاسی نیستند. وقتی فساد گسترش می‌یابد، وقتی بی‌عدالتی گسترش می‌یابد، همگی متضرر می‌شوند. بنابراین اصلاح طلبان به عنوان بخشی از مردم افغانستان دنبال راه حل‌های ملی برای مشکلات موجود افغانستان هستند. ما اصلاحات بنیادین در نظام افغانستان می‌خواهیم و به هیچ وجه برای براندازی نظام نبرآمدیم. باید وزرای ناکام وزارت‌های اطلاعات و فرهنگ، معارف و تحصیلات عالی برکنار و به جای آنها چهره‌های جدید و متعهد معرفی شوند. گفته می شود این شورا همکنون 1000 عضو دارد، اما شمار اعضای آن در شبکه فیسبوک هنوز مشخص نیست. با این همه جنبش‌های اینترنتی از طریق شبکه فیسبوک نگرانی‌هایی را در جهان به ویژه افغانستان به وجود آورده است، تا جایی که برهان الدین ربانی رئیس جمهوری پیشین و رئیس شورای عالی صلح اخیراً به علما هشدار داد اگر در مورد وضعیت جاری خاموش باشند، جوانان فیسبوکی رهبری آن را به دوش خواهند گرفت. اگر علما جای خود بگذارند، مرجعیت و رهبریت خود به دیگرها بگذارند، یگان وقت میشه که به اصطلاح جوانای فیسبوک و اینترنت باز رهبری جامعه و تحولات اونا با دوش میگیرن. این نخستین جشن جوانان در کشور است که از طریق شبکه جهانی فیسبوک شکل گرفته و به گونه رسمی اعلام موجودیت میکند، اما جنبش‌های مشابه فیسبوکی در جهان عرب سبب سقوط نظام در مصر تونس شد و همکنون دامنه آن در برخی از کشورهای دیگر عربی مانند لیبیا، یمن، بحرین و سوریه ادامه دارد. با این همه بخش فعالیت این شبکه که جوانان فلسطین در آن برای استقلال کشورشان فعالیت داشتند، به تازگی به درخواست دولت اسرائیل بسته شده است. نصرالدین اصلح، تلویزیون یک، کابل.